سلام علیکم دوستای عزیز. بیادرزاده شیرین مزمه خواهش کرد یک قورمه مزهدار بامیه برای ما آماده بساز. شروع میکنیم که اول بامیه را پاک بشویم. بعد از او بامیه را توته میکنیم. پیاز را در دیگ مندازم که گلابی شود. همراه بانجانومی تازه، سرش رو سیر و مساله را اضافه میکنیم. اگر خواستین میتونین درش مرچ تازه هم اضافه کنیم. بامیه را در دیگ اضافه میکنم، چند شور میتم تا که سرخ شود. بعد از او در سرش مندازم برای نیم ساعت میمانم که نرم شود. قورمه بامیه آماده شد، ما نوش جان میکنیم. خدا کنه که ویدیوی ما خوشتان آمده باشه. غذای دلخواهتان به ما کامنت کنین، انشالله ما براتان آماده میسازم. از لایک و کامنت تان یک جهان تشکر. السلام علیکم و رحمت الله و برکات.